یه جمله ایشون گفتش که از نظر فلسفی رو من خیلی تأثیر گذاشت. بهش گفتم سهیل تو چرا پا نمیشی بری کار کنی؟ گفتش که حاجی من نمیرسم برم کار کنم. بعدن که به این جمله فکر کردم دیدم عجب حرف سنگینی زدی. بنابراین این اپیزود با آدم خاصی صحبت می‌کنی که برای من الان اون کاری که 24 میتونم براش بکنم ورزش کردنه، یعنی یک کاری که مربوط به فیزیک بدنم باشه که گونگی رسیدنم برای خیلی مهمه. یعنی مثلا به من الان بیای بگی $1 میلیون بهت کش میدم، نه که قبول نکنم ولی بعدم نمیومد $1 میلیون رو خودم درارم. چی برات ارزشه؟ یه نظام ارزش گذاری باید بذاری، با اون سیستم و نظام دیگه بعد بری به سمت $1 میلیون. میگن آقا هر موقع توی دورایی قرار گرفتی و 2 تا آپشن داشتی، همیشه آپشن سخت‌تر رو انتخاب کن. گذشتم و الان میخوام جهتمو نسبت بهش عوض کنم. من دلیلی نداره که حتما اون کاری که داشتم میکردم و تا آخر عمرم ادامه بدم. آره 9 سال عقب افتادم ولی 1 سال جلو هم دیگه. الان 1 سال شروع کردم. 1 سال جلو نیفتادی، 8 سال عقب. فیزیک بدن تو مهمترین داشته توئه. تو الان رویای 5 سال پیش داری زندگی میکنی، فقط چون سطح آرزوات بزرگتر شده درکش نمیکنی. مگه میتونی ریلکس شدن رو با پول داشتن بخری؟ هک نداره، چیت نداره. اجاره تو برای زندگی کردن روی کره زمین، سرویس دادن و خدمت کردن به خلق خدا. تا اون بعد متافیزیکی و اینا از همین فیزیک تو نشأت میگیره. ولی آدما برای اینکه بخوان سالم باشن به نظر من تو یه مقداری شخصی داری این کارا رو میکنی. یعنی آره دیگه، اسپانسرم بابا من. خیلی خوبه. خب واقعا این به نظر من مرحله‌ای که هر کسی دوست داره بهش برسه. خب امروز من یکم صدام گرفته و در خدمت یه دوستی هم هستیم که خیلی اعتقاد به کار کردن نداره. قبلا درباره ایشون ما توی پادکست ها در اپیزودهای اولیه صحبت کرده بودیم. یه جمله ایشون گفتش که از نظر فلسفی رو من خیلی تأثیر گذاشت و اونم این بود که یه باری ما تهران نشسته بودیم، همینطور رو مبل هم داده بود و داشت تو گوشیش کارایی میکرد و من خیلی از نگاه کردن به این اذیت میشدم. بهش گفتم سهیل تو چرا پا نمیشی بری کار کنی؟ یکم فکر کرد و نگاه کرد و من گفتش که حاجی من نمیرسم برم کار کنم. و دیگه اونجا بود که من اول یکم خندیدم و اینا، ولی بعدن که به این جمله فکر کردم دیدم عجب حرف سنگینی زدی که حاجی آدم وقت نمیکنه کار بکنه. بنابراین این اپیزود با آدم خاصی صحبت میکنی. احتمالاً اطلاعات خیلی زیادی هم شاید نصیبمون نشه. من نشستم با یک دوستای قدیمی بعد از مدتی که خیلی وقت از پادکست ضبط نکردم نشستیم داریم با هم دیگه کم صحبت میکنیم. جفتمون امشب مسافریم میریم ونکوور و گفتیم قبل از اینکه بارو ببندیم یه پادکستمون نشه. آقا جاله کرتان ما در خدمتیم. دمت گرم. چطوری؟ مخلص. راجع به اون کار نکردن جا داره که من اینجا داستان واقعی رو بگم که تو اومده بودی من داشتی کار پروپوز میکردی، نه اینکه من لم داده بودم اونجا. زمان ریحون بود، من تازه اومده بودم ایران و تو هم تازه تقریبا اومده بودی دیگه، ریحون شروع کرده بودی و من تازه از هند اومده بودم، تازه شروع کرده بودم یه ذره همچین مثلا وارد این جرنی فیزیکال و اینا شده بودم. خیلی یوگا میکردم، از صبح تا شب یوگا میکردم، مثلا صبح یوگا میکردم شب یوگا. با بستی هم همخونه بودم تو اون چیز. سهیل یعنی من سهیلم، تو سهیلی، اونم سهیل. یه سهیل دیگه. اونم قرار بیاد ونکوور رو نیومد. آره پیچید. آره خلاصه میخواستین برای ریحون یه وبلاگ بذارین، یه همچین چیزی یادمه که بعد با تو بودی و نیما بود، نیما محسنی، داشتی میگفتی که ما میخوایم این کار بکنیم و اینا. بعد اینجوری که تو چرا نمیای اصلا و من واقعا اون موقع یادمه که خیلی فکر کردم به حرفت که اینجوری هم که خب آره میتونم برم و چون نیما هم آردی باید کار میکرد و فکر کنم نوید و اینا هم بودن. بعد ولی ته ذهنم اینجوری بود که من اگه بخوام برم اون کارو بکنم دیگه نمیتونم که برم هم صبح یوگا کنم هم شب یوگا کنم. دیدم واقعا وقت نمیکنم دیگه. بعد واقعا خیلی ارگانیک بهت گفتم چون واقعا یادمه که تو ذهنم بهش فکر کردم. ولی موضوع جالبیه به نظر من سهیل، به خاطر اینکه از یه طرف این همه ما داریم مثلا تو این حرف زدن و صحبت کردن و راجع به اینکه کار کردن مهمه و بیایم این کارا رو بکنیم. یعنی پادکست طبقه 16 یه جورایی راجع به آدمایی که یه سری کاری انجام میدن. البته تو هم خیلی کار انجام میدی، یعنی اینطوری نیست که کار نمی‌کنی.
شاید بیشتر شرایطی که تو داری یکم لاکچریه، یعنی مگر اینکه با یوگا کردن و ورزش کردن اینا پولی در بیاری که زندگیت بچرخه و تمام فرصت رو دادی به اون کار. اون توی مراتب تو یه مقداری شخصی داری این کار رو میکنی، یعنی آره دیگه، اسپانسرم بابا من. خیلی خوبه. خب واقعا این به نظر من مرحله‌ای که هر کسی دوست داره بهش برسه. ولی سوالی که برای من پیش میاد یعنی چی؟ یعنی تو الان چند سالته؟ 37. تو الان تو 37 زنگ میزنی میگی بابا برام پول بفرست. یه موقعی و چقدر میگیری مگه مثلا که کارت راه میفته؟ البته من که ببین نه خب لایف استایلت هم دیدم هزینه خیلی زیادی نداری. یه مقداری فکر کنم با چند تا نون توست تو موز یه بار یکی از این رفیقا ما هم داشتیم یه مسیری رو میرفتیم کمپینگ، عد خورده بود با هم مسیر شده بودیم. بعد دیگه حالا تو هم تجربه کردی دیگه، یه سری چیزای محدود و من مخصوصا حالا هر موقعی که مخصوصا خیلی اگه مثلا تو فاز رژیم و اینا باشم دیگه یه سری چیزا رو اصلا نمیخورم. خلاصه ما یه مسیر طولانی رو داشتیم با این میرفتیم که یه سریش توی جاده بود، بقیه‌اش هم آفرود بود و اینا. این اینجوری بود که آقا یه چیزی نزنیم و اینا. منم رفته بودم خرید کرده بودم، فقط بادوم داشتم و موز. بعد دیگه تا میگم یه چیزی بزنیم به این یه ذره آجیل میدادم و موز مثلا دیگه خیلی میخواستم بهش حال بدم. رفتیم رسیدیم اونجا و پیاده شدیم، اصلا تو راه همین چی نگفت. یه جا نمیدونم موقع شام بود مثلا قرار بود شامو بدم قاطی. یکی از دوستای منو فرستاده بود تو ماشین که باش برسم. قاطی کرد که داداش این فقط با بادوم و موز زنده است. ما رسیدیم. آخه راست هم میگه دیگه. یه مقداری تو الان این مدتی که پیش من بودی بذار بگم این هر چجوریه سفر واقعا کم نمی‌کنی. یعنی حالا وقتی میگه مثلا پولم بابام میگیرم میگم فقط همین مایحتاج آب و بادوم و اینا رو میگه. مثلا اینجوری $20,000 بگیره داره اشغال دنیا رو میکنه. فقط در حد همین که روزانه کارش را بیفته. بعدش هم میاد الان مثلا تورنتو تو این مدت پیش من بود، بعد ونکوور هم داری میری پیش یکی دیگه. روش خزیدن. و الان تمام وسایلش وسط خونه ما 2 ماه زندگی نداشتیم. بنابراین ولی جالبه دیگه. یعنی به هر حال چیزی که به نظر من تو هم حتی چیزی برای یادگیری داری. ولی میخوام ببینم که این باور قلبیته، یعنی مثلا فازت چیه؟ ببین کلن از یه جایی به بعد من تو زندگیم به این نتیجه رسیدم که درایو، یعنی اون چیزی خودم اون کاریو که میخوام تو زندگی رو انجام بدم تا اینکه حالا زندگی بکنم که بعد بتونم اون کارهایی که میخوام بکنم. میدونی چی میگم؟ مثلا حالا تو این نمونه خاص بخوایم مثال بزنیم، مثلا اینجوری میشه که بری اونقدی پول در بیاری که بتونی لایف استایلی که دوست داری رو افورد کنی. خب ولی به نظر من نکته مهمتر اینجا اینه که لایف استایلی که دوست داری رو بتونی اداپت کنی تا اینکه بتونی افوردش بکنی. و از یه جایی تو زندگیم تصمیم گرفتم که این کارو بکنم که حالا مثلا چه میدونم اگه بخوام تاریخی فکر کنم مثلا تقریبا مثلا 10 سال 9 سال پیش همین موقع است. و آره مایندست هم اینجوریه دیگه. یعنی اینجوری هم که خب خیلی هم سخته ها. یعنی اینجوری نیستش همچین چیزی که حالا من دارم میگم همینی که میگی دیگه. مثلا یه بخشش همینجوری میشه که میای میری، یعنی نمیتونی افورد کنی دیگه اون چیزی رو که میخوای یه جاهایی و اداپت میکنی به اون شرایط. که مثلا یه بخشش اینجوری میشه که وسایلت خونه است، یه موقع اینجا یه موقع یادم میگم دیگه این قضیه مثلا برمیگرده به چند وقت پیش. من خیلی تجربه مدلی، من الان 2 ماه اینجا پیش تو هم و مهمونتم و در شرایط مختلف پیش آدمای دیگه هم مهمون بودم و خب سخته دیگه اینجوری زندگی کردن. ولی یه اسکیلیه که تو باید در نهایت به نظر من، حالا تو میتونی مخالف باشی، به نظر من لازم داره آدم، حالا بسته به این که تو دوست داری چجوری زندگی بکنی. ولی مثلا اگر هدف تو زیاد سفر کردن و اینور اونور رفتن و ایناست، حالا من نمیدونم واقعا چقدر، یا باید بیلیونر باشی که بتونی همه اینا رو بتونی هر کاری که میخوای بکنی و افورد کنی پولشو بدی، یا اینکه باید یاد گرفته باشی خیلی از این اسکیلا رو تو زندگیت که خیلی هاش هم پولی نیست که خیلی هاش تجربیه. یعنی واقعا باید تجربه کرده باشی، واقعا باید شرایط مختلف رو تجربه کرده باشی که بهش برسی. خلاصه آره، یعنی فکر میکنم که
وقت و زندگی آدم انقدر ارزشمند هست که تو تا جایی که بتونی، میگم دیگه تا جایی که بتونی، همین که حالا اول حرفت هم گفتی، من خودم آگاهم که من آدم خوششانسی ام در خیلی زمینه ها، ولی خوبه که بتونی بیشتر از این که میگم وقت تو اونقدر ارزشمند بدونی که تا جایی که بتونی زمان زندگی تو بذاری تو روی اون تایمی که کاری که دوست داری بکنی، یعنی در واقع ایجنسی داشته باشی، عاملیت داشته باشی نسبت به زندگی تو، کاری که داری میکنی تا جایی که بتونی. زندگیت احتمالاً خوشحال‌تر خواهی بود. الان تو خوشحالی؟ من خودم خوشحالم، یعنی از بیرونم یه چیزی که خیلی فیدبک میگیرم، حالا چه از دوستای خوب، یعنی دوستای نزدیک و صمیم، چه از دوستای حالا جدیدترم که آدمایی که میشناسن، این فیدبکیه که حداقل از نظر بیرونی آدمایی که یه ذره باهام نزدیکتر زندگی کردن و اینا فکر میکنن که آره آدم خوشحالی حساب، یعنی از نارضایتی دارم قطعا تو زندگی از خیلی مسائل، حالا نسبت به جایی که زندگی میکنم، ولی به صورت کلی جنبندی اینه که آدم خوشحالی ام تو زندگی. من فکر نمی‌کنم ولی هستی. آره خب نه ببین، نه که فکر نمی‌کنم و نظر شخصیمو بخوام بگم یعنی ببین حالا شاید حرفایی تو این پادکست میزنیم چون وقتی میشینیم روبروی هم و میشینیم با هم دیگه صحبت می‌کنیم شاید جدی‌تر صحبت می‌کنیم، حرفایی که قبلا شاید دیگه با هم نزدیمون نمیزنیم و به نظر منم پابلیک راجعش حرف زدن اشکال نداره، ولی از نظر من بیشتر اینی که به عنوان یه انتخاب باشه که من این لایف استایل انتخاب کردم، که اون وقت اگر این انتخاب واقعی باشه میتونم بگم اوکی این آدم خوشحاله. من فرض رو بر این نمیذارم که این کمال و تمام انتخابته. چرا؟ به خاطر اینکه قیافه زندگی هم قیافه لزوماً باحالی نیست که مثلا بگم اوکی ژالین انتخابو کرده باشه با یه مقدار پولی که دستشه که فقط عمراتش میگذره بتونه بره این ور اون ور و بعد ورزش بکنه و بعد اسمش رو بذاره که خب من لاکچری دارم میتونم ورزش کنم. چون حالا چیزی که من مشاهده کردم، ببین به هر حال ورزش کردن 1-2-3 ساعت وقت میبره دیگه، میدونی، و تایم ریکاوری میخوای و ورزش کردن هم به نظر من یه چیزی که الان دیگه همه به این شورش رسیدن که باید این کار رو انجام بدن. هم بدن سالم میخوای، هم میخوای همیشه سر حال باشی و بعد یه پروژه هم هست بدنت دیگه، عین هر چیز دیگه. مثلا من ورزش رو میکنم، پروژه بدنمو دارم، پروژه ذهنمو دارم، پروژه موزیکمو دارم، پروژه پادکستمو دارم، پروژه استارتاپمو دارم، پروژه های مختلف تو زندگی داری، چون هر کدوم یه مقداری از اون قسمتی رو که میخوای فولفیلش بکنه و ازش انرژی بگیری و پر بکنی. و کاری هم که تو الان داری میکنی خودت تو عمل همینه دیگه، تو هم داری الان سعی میکنی که از این ورزش کردن با درست کردن کانتنت و رشد دادن چنل اینستاگرام تو اینا به درآمدی برسی دیگه. چون اینطوری نیست که مثلا تو به این نتیجه رسیدی که این لایف استایل خوبه بقیه آدمای دنیا نرسیدن که نباید کار کنی، میدونی، یعنی هر کسی به یه نوبه‌ای دوست داره به اون مرحله برسه. ولی فکر کنم چگونگی رسیدنم برای خیلی مهمه. یعنی مثلا به من الان بیای بگی $1 میلیون بهت کش میدم، نه که قبول نکنم ولی بعدم نمیومد $1 میلیون رو خودم درارم، میدونی، یعنی دوست دارم. چون بعضی از حرفا رو نمیدونم اگه بزنم چقدر قابلیت درکش برای آدم‌ها وجود داره، چون باید با این حرفا شاید چند ساعتی بشینی بهش فکر کنی، مثل همون حرفی که تو به من زدی، شاید همون اول جا نیفته برات که من وقت نمی‌کنم کار کنم، ولی یکم که میشینی به این حرف فکر می‌کنی میفهمی اوه عجب بحثیه. ولی مثلا به باب مثال تو یه مقداری داری با جنگ‌های پنهانی مبارزه می‌کنی، می‌دونی، خودتو به خودت اثبات بخوای بکنی. حالا کاری به بقیه ندارم، آیا من اصلا توانایی در آوردن $1 میلیون دارم؟ آیا من اصلا $1 میلیون رو دزرو می‌کنم؟ آیا به درد من می‌خوره؟ آیا من میتونم از این پول استفاده بکنم؟ آیا واقعا مثلا حتی اون $1 میلیون هم بدن شاید احساس بیشوری تو خرج کردنش بکنم، میدونی. بنابراین یه مقداری اینی که خودم بتونم این تکامل رو طی بکنم تا به اون $1 میلیون برسم برای من خیلی مهمه تا اینکه $1 میلیون رو بیان کش به من بدن.
آره دیگه، ببین به نظر من همین چیزی که بهت میگم، یعنی تو توی زندگی باید بفهمی که چی برات ارزشه، یعنی اون یه نظام ارزش گذاری باید بذاری و بعد با اون سیستم میفهمی که خب حالا اینا برای من ارزش، در نتیجه فلان چیز میشه برای من هدف، مثلا $1,000,000 و با اون سیستم و نظام دیگه بعد بری به سمت $1,000,000. اونجوری هم مسیر به $1,000,000 رسیدنت مسیریه که دیگه توش حالا مثلا تو بالاخره زندگی ما همش پر از دردسر و درد و رنج و ایناست دیگه، در تمامی مکاتبم راجع میگم. در نتیجه به من همین که زنده هستی همراه با اینا هستی دیگه، زندگی مساویه با اینا. ولی نکته اینه که تو چقدر اون درد و رنج انتخاب خودته، که وقتی انتخاب خودت باشه خیلی باغوش بازتری میری به سمتش و این درد و رنج برات گذرانیه که نمیگم مثلا خوشایند میشه ها، ولی همون میشه که در نهایت آوتکام زندگی تبدیل میشه به این، به فرق آدم ناراحت و خوشحال. برای من تو ذهن من اینه، آدم خوشحال اینجوری نیست که دائما داره لبخند میزنه و زندگیش پر از خوشحالی و نه، ولی بیشتر شبیه به صلحه. من آره، ولی من استرس هم تو احساس میکنم. قطعا معلومه، میگم دیگه جمع‌بندیه دیگه 100%. اگه استرس یه موقع‌های بیشتر یه موقع‌های کمتره در شرایط مختلف. نه ولی میفهمم چی میگی، شاید دارم الان با حالت تراپی ریز میکنم، ولی یه بلا تکلیفی توت میبینم، یه سردرگمی توت میبینم. آره 100% به نظرم هم درست میگی دیگه. حالا ما میگم الان 2 ماه اینتنسیو تو صورت هم دیگه هستیم، یعنی دلیلی که من پادکست ضبط نکردم توی مدت اینه که این پیش منه. یعنی همین که میگی دیگه، حالا هم من تو رو خیلی زیاد دیدم، هم تو منو خیلی زیاد دیدی، در نتیجه اینسایت و اینفورمیشن زیادی از هم داریم که احتمالاً خیلیش هم دقیقه به نظر من، چون هم همدیگر از قدیم میشناسیم، هم با هم زندگی کردیم. ولی خلاصه منظورم اینه که اون مسیر مهمیه، مسیری که تو برای همون که داشتی میگفتی دیگه، حالا تو الان یهو بهت $1,000,000 بدن، همه اینجوریان که آره $1,000,000 بهم همه بدن، همه دنبال پولن و به نظرشون پول والیوبل و مثلا تنها چیزی که همه باهاش به توافق رسیدن که والیو و ارزش پول دیگه، پس همه میگن آره من دنبال $1,000,000. اتفاقا میفهمم، نه به صورت کلی اجتماعی جامعه‌ای الان میگن دیگه، همه مانی تاکس دیگه، همه راجع به پول حرف زدن. آره ولی پول رو اگه بنزین بهش نگاه بکنی، یعنی چون تو داخل وقتی میگی پول، انگار مثلا برم آیفون بخرم، برم طلا بخرم. یکی با پولش میاد یه کمپانی ران میکنه، یکی با پولش میاد یه بیزنسی ران میکنه، یکی با پولش میاد کارهای باحالی میکنه. آره ببین خب پول که اصلا یه قراردادیه که با آدما که با هم جامعه تشکیل دادن، در نتیجه به این نشستن که یک واحدی نیاز دارن که با هم تبادل بکنن دیگه. حالا اینا رو من همه رو این ور شنیدم یا شاید خوندم که دارم میگم. و اینکه اون چیز ارزشمند اصلی تو که خب حالا زمان توئه، ولی اینکه زمان تو ارزشمندتره یا زمان من ارزشمندتره و در چه شرایطی ارزشمندتره رو اینو آدما باید در که توی یک اجتماع باید با هم به توافقی برسن دیگه، که در نهایت به این پول رسیدن که میشه واحده که همین که تو میگی، یا میتونی باهاش بری تولید هزاران ارزش دیگه‌ای بکنی به نظر خودت، یا اینکه حالا دیگه برای زندگی روزمره است دیگه. ولی ارزش دیگه در نهایت، یعنی اگر پول هم از زمان یعنی هم ارز با زمان باشه، ارزشمنده دیگه. زمان من و تو، زمان آدم ها در زندگی ارزشمندترین چیزشونه دیگه. و خب پول تنها چیزیه که میتونه اونو کوانتیفای کنه دیگه. اگه تجربه راه‌اندازی سایت یا اپلیکیشن آنلاین رو داشته باشید، میدونید که انتخاب هاستینگ یکی از تصمیم‌های کلیدی و زیرساختیه. سرعت، امنیت، آپتایم واقعی و پشتیبانی فقط چند تا فاکتوری هستن که مستقیما روی تجربه کاربر و پایداری پروژهتون تاثیر میذارن. اینجاست که میخوام براتون از لیمو هاست بگم. لیمو هاست یه سرویس میزبانی ایرانیه که روی ارائه زیرساخت پایدار، سریع و قابل اعتماد تمرکز داره. چه به دنبال هاست وردپرس یا ووکامرس باشین، چه بخواید یه سرور مجازی برای اپلیکیشناتون بالا بیارین، لیمو هاست پلنایی داره که واقعا با نیاز توسعه دهنده ها صاحبان کسب و کار تنظیم شده. وبسایت‌هایی که روی لیمو هاست میزبانی میشن همیشه در دسترسن و با سرعت خوبی بارگذاری میشن، حتی تو زمانایی که ترافیک بالاست. پشتیبانی هم یکی از نقاط قوتشه. تیم فنی 24 ساعته در دسترسه و با کمترین زمان پاسخ واقعا کمک می‌کنه مشکل رو حل کنی، نه اینکه فقط یه تیکت بسازن و برن. اگه دنبال یه هاستینگ مطمئن با ساختار فنی قوی و تیم پشتیبانی جدی هستی، پیشنهاد می‌کنم حتما یه نگاهی به لیمو هاست بندازی. آره متوجهم چی میگی. ببین ولی به نظر منم همچنان توی زندگی که دارم سیر میکنم، اتفاقاتی که میفته بهش فکر میکنم،
باعث میشه که من شکل بگیرم و نحوه فکر کردنم هم شکل بگیره. چرا این حرفو میزنم؟ به خاطر اینکه مثلا تو میگی که من انتخاب کردم که اداپت بکنم و مسیر زندگی خودم شکل بدم و اونطوری که دوست دارم لذت ببرم. منتهای مراتب اتفاقی که برای من میفته، من خودمو در معرض کارهایی که دوست ندارم قرار بدم و کاری رو بکنم، به من آموزه هایی میده که خیلی برای من ارزشمنده. میدونی، یعنی مثلا به هر حال تو هم الان بعد از اینکه من از این مدت رو میبینی، برای منم یکم از نظر روانی خیلی کمانه، یه مارجینالی یکم ریلکس‌تر شدم. میدونی، یعنی مثلا قبلا بعد از اینکه از ریحون اومدم بیرون، بعد اومدم کانادا، تو همچنان دوره استرس اینو که داری، به یه شهر جدید مهاجرت کردی، منبع درآمدم کجاست، کاری که دارم میکنم قیافش چجوریه، دوستام کیان، و خیلی سریع مجبور میشی یه کارایی رو انجام بدی تا بتونی یه شرایط استیبل برای خود ایجاد بکنی. و الان بعد گذشت 6-7 سال من الان به یه پیس آف مایندی، به یه راحتی توی ذهنم رسیدم که الان میتونم یه بازه زمانی کوتاه 3-4 ماه به خودم بدم. میگم دیگه اون قانونی که الان از هرم بدبختی و اینا رفتی بیرون و یکم فرصت دارم که چون من به این نتیجه رسیدم که واقعا تو تا زمانی که شرایط مناسبی نشه باشی مغزت کار نمیکنه. اینا جدیدن هم بهش رسیدم. حرف زدنش راحته، همه میدونن اگه ریلکس باشی و پول داشته باشی میتونی راحت بشینی فکر کنی، ولی من واقعا نشستم عجله نکردن در رابطه فکرات و کاری که دوست داری بکنی و قیافه زندگی خودتو به تصویر کشیدن که دوست داری آقا زندگی روزانه چجوری باشه. من صبح خواب کی پا میشم. میدونی من یکی از بزرگترین مشکلات که نه، من همه چی برام یادگیریه. یکی از زیباترین اتفاقاتی که برای من افتاد این بود که من به این نتیجه رسیدم که هر کاری اگه دوست داشته باشم، اگر بخوام بکنم، میشه، شدنیه. میدونی، حالا در قالب‌های کوچیکا، یه زمانی دوست داشتم من از ایران بیرون میبودم، بچه که بودم و اینا اومدم بیرون. یه زمانی دوست داشتم من توی استارتاپ کار میکردم، بعد توی استارتاپ کار میکردم. یه بعد از این مدتی دوست داشتم توی استارتاپی که سرمایه گذار داره، وی سی بکته، اون موقع تو مجله‌های تک کرانچ اینو میخوندی. بعد شرکتمون که مثلا من یه عضوی ازش بودم، نه فاوندری نه چیزی، جذب سرمایه کرد. دوست داشتم آفیسم داونتاون تورنتو باشه و آفیسمون داونتاون تورنتو بود. بعد دوست داشتم یه روزی استارتاپ خودمو داشته باشم. بعد استارتاپ، یعنی منظورم اینطوریه که هر چیزی که خواستم قدم به قدم، ولی یه زمانی رویاهای خیلی بزرگی بودن ایناها، میدونی، رویاهای کوچیکی نبودن. بنابراین حتی همین الانم که هستم، مثلا دیدی یه جمله تو اینستاگرامم میاد میگه تو الان داری زندگی 5 سال، رویای 5 سال پیش رو داری زندگی میکنی، فقط چون سطح آرزوات بزرگتر شده درکش نمیکنی. و من واقعا اینو به درستی میبینم. من الان دارم زندگی که 5 سال پیش میخواستم و دارم زندگی میکنم. آره، من به نظر من واقعا اینجوری، من خودم ببین چند تا فاکتور هستش. یکی این که حالا ولی بذار جمله‌مو تمام بکنم. چیزی که میخواستم بهش برسم این بود، اینه که اول از همه رد شدن از این چالنج‌ها به من یه جهان بینی داد که من اگه برگردم عقب، به هر حال اینا دوره‌های بگاهی زیادی داشته دیگه. من دوره بگاهی کم نداشتم، هم در جریانین. میدونی، یعنی از من یکی از میتونم من خودم به عنوان یکی از بدشانس‌ترین آدما، من هم اینجا توی درخواست دارم بیام توی پادکست رختکن بازنده ها، به خاطر اینکه من واقعا بازنده اعظمم. یعنی همه هر چوری که فکر میکنن که من دارم سعی میکنم یه تصویر موفق خوب نشون بدم، اینطوری نیست. من واقعا باختم. بعدم باختم. من مثلا میگم تقریبا من 3 بار شده بود که روی کاغذ خودمو میلیونر و موفق و اینا میدیدم، چشیدم، حسش کردم و نشد. میدونی، و دورای افسردگی شدیدی داشته. حالا من افسرده نمیشم به اون چه خیلی سریع اینجوری هم که یعنی همیشه اینجوری که منم دارم برات، یعنی با زندگی یکم چالش هم اینطوریه. احساس میکنم یکی مشو میزنه، یکی مش من میزنم دیگه. با همه چی تو دنیا اینطوریه برای من. و عجب صدای سکسی دارم من. خیلی به نظر منم خیلی بهتر شد. ولی
چیزی که میخوام بهش برسم اینه که من اگه برگردم عقب، اون حرفی که تو زدی که من خودم اداپت میکنم، من اینو از خودم نمیگیرم چون آموزهایی به من داد و به نظر من راستشو بخوای قلبا من فکر میکنم یه مقداری هم انتخاب راه راحت است. میدونی تو راه راحتی رو انتخاب کردی، ممکنه بزنیش تو بحث فلسفی ها، آره ولی راه راحتی انتخاب کردی و ما یادم گرفتیم راه راحت رو انتخاب نکنیم. یکی یه مسئله هست این که تو لزوما کاری که میخوای بکنی آسون ترین کار نیستش که بخوای تو زندگی تو کنی. اینو بهتر اشتباه نگیریم. یعنی من منظورم از این که تو بخوای بری اون کاری که دوست داری بکنی، حالا از دور مثلا ورزش کردن به نظر خیلی کار آسونی میاد دیگه، ولی خب ورزش کردن به هر طریقی و کامیتد بونده بهش خیلی کار سختیه. حالا هر کسی که اگر این کار رو به صورت روتین داره انجام میده و چندین سال داره انجام میده مطمئنا اینو میفهمه. ولی خب از بیرون شاید فکر بکنی که کار آسونیه دیگه. نه. ولی اصلا مهم نیست به نظر بیرون تو برای خودت یه کاری داری میکنی. مهمترین نکته همینه. وقتی من میگم تو کاری که دوست داری و بکنی، منظورم اینه که حالا همین چیزی که اتفاقا تو خودت هم تو حرفات گفتی، ببین به نظر من تو در نهایت حالا آدما نسبت به اینکه چقدر خوش شانس هستن تو زندگیشون یا نیستن، یعنی در واقع چقدر اون ابزار رسیدن به اون هدفاشون رو دارن یا ندارن، که حالا این میشه شامل حالا وضع خانوادگی و شرایط جغرافیایی و غیره و اینا، ولی در نهایت به اون سمتی میرن که دارن منیفست میکنن دیگه. همینی که تو میگی، تو مثلا بچه‌ای فکر میکنی چقدر باحاله که من مثلا برفرض برم بیزنسمن بشم، اون موقع با خود یک خیلی بچه‌تری دکتر یا مهندس بشم. همه تو ذهناش اینجور چیزاست دیگه و خب دیگه اینا رو هی منیفست میکنی تو بچگی، میرسی بهش. باز با توجه به اینکه تو چقدر خوش شانس هستی یا نیستی، یه ابزاری رو داری. باز یه جا تو حرفت گفتی دیگه، یه سری از آدما اینجوریان که چندین ابزار دارن. یعنی میتونه مثلا یارو بره بیزنسمن بشه، میتونه بره ورزشکار. خب خیلی این شرایطو ندارن دیگه. یعنی طرف فقط به یک سمتی میتونه بره توی زندگیش به خاطر محدودیت‌های مختلفی که داره. ولی خب باز هم مثلا یه سری آدما با توجه به قشر اجتماعیشون و میزان تحصیلاتشون و اینا، یه سری شرایط براشون فراهم میشه. جامعه هم میاد برای تو یه سری راهها درست میگه. یعنی توی ذهن تو جامعه و خانواده میاد به تو میگه آقا تو مثلا پول داشتی خوبه، تو مهندس بشی خوبه، تو دکتر بشی. اینا رو همه رو توی ذهن تو درست میکنه. تو یه سری واسه خودت تارگت درست میکنه توی ذهنت. و در نهایت میگم با توجه به ابزاری که داری و اینا، هی اگه بری اینو 5 سال نگاه کنی، میبینی آره من واقعا اون آدمی ام که 5 سال پیش من خودم تازه دانشجو شده بودم. من دانشجوی متالورژی دانشگاه تهران بودم، ولی دوستام همه مکانیک میخوندن. رفته بودم بیشتر توی مکانیک هنگ اوت میکردیم باهاشون. بعد یکی از دوستای خیلی بچگیمو دیدم، دوست مثلا راهنماییم بود. بعد اگه یادت باشه که یادت هست حتما تو تینیجری ما یاهو مسنجر چت و اینا میکردیم. بعد یه سریا آیدی دختر میساختن میمادن با تو چت میکردن. خلاصه این رفیق من اومد گفتش که یعنی ما جلوی دانشکده مکانیک دانشگاه تهران بودیم، اومدش گفتش که من مثلا 4 سال پیش با آیدی دختر با تو چت میکردم تو یاهو مسنجر. از تو پرسیدم چند سالته؟ تو گفتی 18 سال. گفتم چی میخونی؟ گفتی مکانیک دانشگاه تهران. منظورم اینه که بالاخره به اون سمت منیفستش کردی. آره دیگه. حالا من خودم خیلی برام جالب بود و در ادامه برام تو زندگی در شرایط مختلف تکرار شد. مثلا بعدم تو بچه همین که تو میگی، مثلا به نظرم خیلی باحال بود که حالا دانشگاه تهران میخوندم دیگه. اون موقع موج اپلای و تب اپلای و اینا تازه یه ذره به این حالت امروزیش هم هنوز نرسیده بود، ولی خب همه اینجوری بودن که دانشگاه سراسری، بعدش اپلای، بعدش مثلا بری پوزیشن بگیری، فاند بگیری و اینا، که به همین ترتیبم رفتم دیگه. مثلا یه جایی میگم منم 10-11 سال پیش یه ذره به این قضیه یه ذره تلنگر خورد تو ذهنم به خاطر شرایط مختلف تو زندگیم، که باز دیدم آره خیلی برام اینا. و چند سال بعدش دوباره دیدم خودم رو نگاه کردم، دیدم آره من همین کارا رو کردم. مثلا رفتم برای گراد اسکول، رفتم امریکا و مثلا اسکالرشیپ گرفتم و فاند گرفتم و لابلا، همه این زندگی‌ها رو کردم. نکته اصلی اینه که یک جایی تو زندگی متوجه شدم اینا انتخاب شخص من نبوده. اینا همون سیستمی بوده که یعنی برای من یکی انگار ارزش گذاری کرده بود که برو به اونجا برس. حالا منم از قضا نسبتاً خوش شانس بودم و با اون ابزاری که داشتم راحت به اونجاها رسیده بودم، ولی انتخاب من نبود. من انتخابم مثلا اون موقع میگم دیگه زمانی که امریکا زندگی میکردم که تصمیم گرفتم مثلا اون موقع به نظرم حالا
اکتیویتی، چیزای کارهای مختلف فیزیکال. این شروع داستان من با یوگا کردن بود اون موقع. برام ارزش شد، میگه به چندین دلیل اون زمان، مخصوصا یوگا. و متوجه شدم که الان تو اون زندگی اون لحظه‌ام خیلی چیزای مختلف دیگه‌ای هم دخیل بوده، ولی مثلا متوجه شدم که الان نمیخوام امریکا بمونم، الان میخوام برم ایران و بعدش میخوام برم هند. و این انتخابو کردم. چیزی که بعدها دیدم مثلا توی همین پادکست‌ها و چیزای مختلفی که شنیدم که مثلا راجع به همین معیارهای خوشحالی و همین حرفا که ما زدیم داشتن صحبت میکردن، یک نکته اصلی این معیار، حالا چیزیه که واقعا هم قابلیت، یعنی نمیتونی تو واقعا چیزش کنی، متریک بذاری براش، اندازه گیری کنی دیگه، بگی من خوشحالترم یا تو خوشحالتری یا کی خوشحالتره. ولی حالا تو اون داستانا اینو سعی کرده بودن که براش متریک تعیین کنن. یه متریک مهمش همین عاملیت هست، انگلیسیش ایجنسی، فارسیش میشه عاملیت، که تو هر چقدر اینو بیشتر داشته باشی باز با توجه به شرایط مختلف زندگیت، ولی در نهایت باعث میشه که در آوتکام اون داستان تو تبدیل به آدم افسرده نشی. مثلا برای کیس من برگردی بری ایران و حالا مثلا شرایط اقتصادی ایران هم هی بد و بدتر بشه. مثلا حالا ما سال 2016 اینا رفتیم ایران دیگه، تو هم همون موقع و شرایط ایران نسبتا شرایط خوبی بود، حتی در مقایسه با شرایط اقتصادی بیرون ایران در همه جای مختلف، که خب خیلی از آدم‌ها هم برگشتن دیگه. ولی خب هی این بدتر شد دیگه، تا همین امروز که داریم حرف میزنیم هی شرایط بدتر میشه. منتها خب این یه ابزاری میشه که توی زندگی تو که داری تو اون جغرافیا زندگی میکنی که خب تو آدم افسرده تری بشی، ناراحت تر بشی دیگه. منتها ولی اگر تو اون فاکتور عامل و خودت تو هی مقایسه بکنی که حالا من آپشنشو داشتم فلان کارو بکنم و اینا، ولی وقتی ابزار عاملیت رو داری در شرایط مختلف توی زندگی، بهت کمک میکنه که کماکان درایو زندگی تو داشته باشی و آدم خوشحالتری باشی. این برای بحث جهان بینی داریم ما میکنیم دیگه. تو دنیا رو چطوری میبینی، من دنیا رو چطوری داریم میبینیم. 100%. حتی به نظر من فقط هم صرفا بحثش جذاب و جالبه که آدم بتونه دیدای مختلف یاد بگیره تا اینکه کسی بخواد کسی رو راضی بکنه. 100%. برای من که همیشه این پادکست رو بلند فکر کردنه. آیا به نظرت پس نتیجه‌ای که من میگیرم که شاید به تو هم کمک بکنه، یعنی منظورم اینطوریه که میگم صرفا نمیخوام سوال جواب باشه، آیا فکر نمی‌کنی که حرفی که داریم میزنیم بیشتر از این که چرا کاری نمی‌کنی، چرا کاری که داری می‌کنی، حالا اینو بذار اول مشخصا بذاریم، ولی اون ورزش کردن رو من خیلی اسنشیال می‌بینم. میدونی مثل این که بگی من خیلی خوب غذا می‌خورم، من خیلی خوب درس میخونم، میدون اسنشیال، اون جزء کارهای ضروریه که دیگه الان باید بکنیم، یعنی اینقدرم ضروریه که دیگه به نظر من حتی حرفه‌ای انجام دادنش هم دیگه حرفه‌ای انجام دادنشه. و آره یه دیسیپلین خیلی بالایی میخواد، حداقل برای خود آدم این اتفاق خیلی مهمه که حالش خوب باشه بتونه کارهای دیگه بکنه. اما آیا فکر میکنی که شاید بیشتر اینطوری باشه که من هنوز میشن و کاری که وقتم براش بیارزه و بنزه کافی دوست داشته باشم و ازش داشته باشه رو هنوز پیدا نکردم که بخوام اون قدم رو بردارم؟ اگر پیدا بکنم شاید اصلا خیلی آدم 24 اصلا نتونی منو پیدا بکنی، اینقدر سرم شلوغه که به اون دست پیدا بکنم. نه میتونم الان اینجوری بگم که برای من الان اون کاری که 24 میتونم براش بکنم همین کار، هم ورزش کردنه، یعنی یک کاری که مربوط به فیزیک بدنم باشه. میدونی به نظر من در نهایت با تمامی تجرباتی که تو زندگیم کردم، و اگه از دنیا بری راضی که فقط همین یه کارو کردی؟ آره اگر اون چیزایی که اگر بتونم مثلا اگه تو زندگیم تونسته باشم، الان به نظر من این ارزشه دیگه. الان به نظر من اون فیزیک بدن تو مهمترین داشته توی زندگی تو بعد از زمانت که مساویه با زندگیت میشه. به غیر از اون تو ابزار این زندگیت به غیر از فیزیک تو نیست به نظر من. حالا دیگه این نظر شخصی میاد، یکی دیگه آدما برای فیزیک مثلا ابعاد غیر متافیزیکی در نظر میگیرن دیگه. خب به نظر من حتی اون بعد متافیزیکی و اینا از همین فیزیک تو نشأت میگیره. در نتیجه فیزیک تو ارزشمندترین چیز توئه و تو باید از این، اگر میخوای زندگی بکنی، مهمترین ابزار تو اینه که این ابزار زندگی تو درست نگهداری، ازش نگهداری بکنی. من اگر بتونم تو رو قانع بکنم که تو هم بفهمی به این، یعنی تو هم متوجه ولیوی اصلی زندگی که الان به نظر من ولیوی اصلیه، حالا تو ممکنه واقعا موافق نباشی دیگه،
ولی اگر بتونم اینو مثلا اگر به نظر خودم هدف اصلیم باشه، خب بعد دیگه هدفم میشه که برم طورم به این آگاهی برسونم که تمامی کارهای مختلفی که حالا تو میگم همون بعد متافیزیکی، معنوی، هر اسم دیگه یا که میخوای بذاری، واسهش بازم مسیر رفتن به اون قسمت دستیابی بهش باز از فیزیکت میگذره. و خب یعنی من الان در این لحظه این به نظرم یعنی نکته اصلیم و ولیو اصلیم بعد فیزیکی توه و رسیدگی به اون بعد فیزیکی. ولی آره ممکنه بعداً به این نتیجه برسم که اشتباه میکردم، مثلا به معنویت چیز معتقد بشم خیلی و برم شروع کنم دعا کردن، یا برم به پول خیلی معتقد بشم فکر کنم که بگم ممکنه مثلا با جهان بینی به این نتیجه برسم که آقا باشه من همه اینا رو فکر کردم فهمیدم، ولی بعد در نهایت همون چیزی که برگشتم قبلش گفتم، پوله که مهمترین کار. یعنی تو برای اون بعد فیزیکی هم بخوای به جای برسونی باز باید پول داشته باشی و دیگه برم دنبال پول. ولی الان تو این در واقع بازه زمانی، آره یعنی منظورم که جهان بینیم الان اینجوریه و دارم به این سمت میرم. ببین من میگم من مخالفتی با حرفا ندارم، من نه میفهمم. یعنی ما حالا یعنی صحبت‌های این مدلی رو قبلا هم با هم یه ذره کردیم و اصلا هم اینجوری نیست که من بیام بخوام تو رو مجبورم، منظورم نیست که من بیام تو رو مجبور کنم که تو هم صبح تا شب باید ورزش بکنی سهیلا، چون این به نظر من ورزشمنده. به نظر من سهیلم مشخصه دیگه، زندگیش راجبش صحبت کردیم، سهیلم هزاران کار کرده، متوجه شده که حالا و راهش هم همینه. میدونی راهش اینه که تو زندگیت حالا یا اون چیزایی که به نظر یه جامعه به نظرت گذاشته و تو ذهنت گذاشته ارزش بوده یا هر چیزی که خودت فکر کردی و ولی بری تو اون مسیر حرکت بکنی و بری ببینی که آها خب حالا این بود یا نبود. الان من به اینجا رسیدم یا فهمیدم که این مسیر من نیست، فهمیدم که این مثلا سیستم ارزشی من نیست، باید این کارا رو بکنی. و این کارا رو چجوری آدم میتونه یه مقداری اکسلریت بکنه و بهش شتاب بده که زودتر به نتیجهش برسه، به جای که مثلا 10 15 20 سال زندگیشو بذاره. ببین من اصلا میگم من هیچ مخالفتی با طرز تفکر و حرفو ندارم. من فکر کنم بحثی که خیلی بیشتر من دارم سعی میکنم با تو هی فشار میدیم از توش در بیاد، شاید واقعا کلمه این که چقدر واقعا با خودت صداقت داری، میدونی، یعنی واقعا فکر میکنی که الان کاری که داری میکنی بهترین کاری که میتونی بکنی و این کار رو داری میکنی و هپی ترین آدم رو کره زمینی، که اگر اینجوری باشه که من حسودی میکنم، ولی من فکر نمیکنم اینطوری باشه. چرا؟ به خاطر اینکه شماره یک این داستانی که گفتی، اولا که به نظر من داستان پول در آوردن اولا به نظر من داستان زیباییه، یعنی جزء اون مثل تو فلسفه فوتبالی گفتن آقا هدف بردنه، میدونی، نمیگم هدف پول در آوردنه ها، ولی فعلا یه اکشنی هست که همه به قول خودت هم حرفی که زدی بلا استثنا بهش به نتیجه رسیدن که آقا این فعلا هدف اینه، میدونی، هدف نه که پول در آوردن باشه. برای اینکه من جهان بینیم اینه که تو وقتی به دنیا میای مثل همه آدمای دنیا، حالا هر کسی به یه نحوی توی شرایطی با خانواده‌اش اینو بالا پایین میکنه، بماند که از 18 سالگی به نظر من همه تا یه حد خیلی خوبی ریست میشن. حالا این وضعی هم که بچهای ما میگن یه سری بچه مایدارن و اینو قبول دیگه، حالا دیگه هست دنیا همین دیگه، همون که بهت میگم دیگه، آدما به نسبت مختلف شانساشون ابزار به قول تو دیگه. کلمه ابزار درسته، هر کسی یه کارتی تو پوکر، یکی پاکت ایسز گرفته، یکی پاکت کینگز گرفته، حالا بخواد قور بزنی بگیم بیاد توی دنیایی به دنیا توی خانواده بدونیم که پاکت کینگز بشه، خب دادن دیگه چیکار می‌خوای بکنی؟ تو هم با دستت بازی کن دیگه، تو هم دو تا چیز، تو هم شاید چفتید به نفع تموم شه اصلا، واقعا هم همین جوریه. آره و این به نظر من بحثی که اصلا فایده هم نداره، حالا بشینیم حرف هم بزنیم به نجم برسیم بی فایده میمونه تاش، چون حالا هر کی اینطوری در کم تونسته برای شرط خانواده‌اش کاری کرده، که اتفاقا همین به من یه باوری میده که من یه مقداری دنیا رو هم نسبت به خودم، من فرای خودم هم میبینم، میدونی، من فقط هپینس من الان به نظر من برای من کافی نیست، من بعد خودم به هپینس برسم و بعد بتونم این هپینس رو به دور و بریام بدم. من مثال این که من یه لیوان خالی ام که خودمو با آب دارم پر میکنم که این ساتیسفکشن و این چیزو نصیب خودم بکنم و بعد از یه حدی میخوام لبریز شم و آب از لیوان بریزه پایین و به اطرافیانم بکشه، یعنی هر کسی که تنش به من میخوره، اگه من شرایطی دارم که یکی دیگه هم میتونه حال کنه بیاد پیشش استفاده بکنه، همین که تو پاشدی اومدی مثلا کانادا دنبال منم بعدم نمیام پاشم بیام یه جای دیگه که تو زندگی داری میکنی، تو هم به من یه سرویس فقط داری بدی. واسه همین میگم که یعنی دو تاست برای من، یکی این که
به نظر من سیستم دنیا اینه که اولش یه رت ریسه، یه جنگ موش هاست. رت ریس فارسیش میشه جنگ موشا که نمیشه، چرا دیگه میشه مسابقه موشا. آره. که همه دارن یه جای شلوغه، همه کف خوابیم، همه درب و داغونیم، همه دنبال یه لقمه نونیم، همه صبح میزنیم بیرون. همینجوری که از این جایی که خیلی شلوغه یکم وضعیت بهتر میشه، یه پوزیشن بهتری میگیری، یه مرحله میری پله رو بالاتر، یا مثلا توی شرکت سینیورتر میشی، خب هم خلوت‌تره، هم آدمای سینیور کمترن، هم کت و شلوار درته، هم شیک‌تره، کل دعواها شیک‌تره، همه چی تر و تمیزتره و تو هم میتونی مرحله ها رو میری بالاتر که بعد بخوای به اون چیزی که میخوای برسی، که بعد تازه برسی به مرحله که بشینی فکر کنی چیکار میخوام بکنم. ولی به نظر من اون مرحله رو اسکیپ کردن حتی اون بچه مایه دارن به ضررش تموم میشه. یعنی تو باید این فشاره رو بکشی، این چون خیلی اتفاقات تو این مسیر میفته که من الان تو 37 آره دیگه میگم اصلا خیلی از این اتفاقا شامل همین میتونه ممکنه باشه که تو برفرض متوجه بشی که اصلا من نمیخوام تو اون رت ریس شرکت کنم. مثلا میگم این به نظر من این فکر کنم همینجاشه که ما داریم با هم بحث نمی‌کنیم. من چون موافقم راجع به یعنی جهان بینی تو رو کاملا درک میکنم. من ولی رت ریس رو انتخاب میکردم حتی اگه پولش هم داشتم. خب آره دیگه اینا همون اختلاف نظرهایی که داریم. حالا منم نمیگم که من خودم نمیگم که من تو رت ریس انتخاب شرکت نمیکردم، ولی من چیزی که دارم میگم اینه که تو بعدن که حالا همون اگه اون فیز اولیه رو در نظر بگیریم که تو توی رت ریس شرکت میکنی که بعدن بشینی تازه فکر کنی که ببینی که میخوای چیکار کنی و بعدن ببینی اون کار. نمیتونم فکر کنم اصلا. خب اینا همشون علمش هم ندارم. همین مشکل تو الان برای اینکه میخوای شبکه چیز بزنی، مثلا تو الان میخوای اینستاگرام بزنی چیه؟ به خاطر اینکه این رت ریس رو توش نبودی که الان باید تازه از اول آره درسته، به خاطر اینکه آره من مثلا همین چیزی که میگی حرف درستی. من مثلا در 10 سال آخری که داشتم زندگی میکردم که ورزش میکردم مثلا تو اینستاگرام اکتیو نبودم. الان یه ساله مثلا کلا اومدم اینو رو انداختم. بله درسته عقب بودم، ولی حالا البته میگم دیگه حالا اینا همشون یه ذره اون چی میگن بسته به اینه که اون موقع تو ذهنت چیه. من تو ذهنم اون موقعی نبوده که من تو این رت ریس نمیخوام شرکت کنم. به نظرم باز به اشتباه نمیگم الان که نظرم عوض شده دیگه قطعا، ولی اون موقع به اشتباه دیدم و جهان بینیم نسبت به همین داستان سوشال میدیا دید درستی نبود، اکشن درستی نگرفتم. حالا میتونم الان بیام قصه بخورم و همینجوری بمونم بگم آقا من این کار نکردم، ولی میتونم بیام اکشن بگیرم دیگه، بیام بگم حالا الان من نظرم عوض شده، در وهله اول قبول بکنم که حالا اون تصمیم گذشتم و الان میخوام جهتمو نسبت بهش عوض کنم. من دلیلی نداره که حتما اون کاری که داشتم میکردم و تا آخر عمرم ادامه بدم و بیارم عوض بکنم و حالا الان برسیم به اینجا که اوکی آره 9 سال عقب افتادم ولی 1 سال جلو هم دیگه، الان 1 سال شروع کردم. اینو نمیخوام بگم. بحث من اینه 1 سال که جلو نیفتادی، 8 سال عقبی. واسه همین دارم بهت میگم من احساس میکنم تو با خب نه از یه طرفی هم خب الان شروع بکنی یه سری ابزار داری که اگه 9 سال پیش شروع می‌کردی شاید آرگومنت دیگه. من میتونم بگم الان من به جای رسیدم که شاید مثلا اگه 4 سال قبلا کار می‌کردم بهش. مثال میزنم، حالا بحث این نیست. بذار من حرفمو بزنم تموم شه. نکته اصلی به نظر من اینه که خیلی بهش دقت نمی‌کنن، اینه که تو در نهایت به اون جایی که میخوای که میگی میرسی که بعد بشینی فکر کنی، اینا همشون زمان بره. نشستن فکر کردن به این چیز زمان بره. زمانش هم باز اینه که تو بری تجربه های مختلف، همین چیزی که میگم دیگه، طی ریس تو خیلی چیزا رو میفهمی و بعد یه نکته دیگه اینه که تو حتی اون زندگی که میخوای بکنی رم باز بهش رسیدن اونم یک فرایندیه. مثلا میگم تو امروز متوجه بشی که میخوای غذای سالم بخوری، همین که کافی نیستش که هزاران بدبختی داری دیگه. تو مثلا دیدی الان مثلا تو بخوای روتین زندگی یا غذای سالمت رو نگه داری، نیاز داری که 2 سال قبلش حداقل یه رژیمی رو نگه داشته باشی برای خودت، به یه سری نتیجه گیری یه سری هکا یاد گرفته باشی که بتونی اون وسطا، چون راحت که نیستش که مخصوصا یه سری محدودیت‌ها رو اداپت کردن و اینا همشون نیاز. یا مثلا تو برفرض تو ذهن اینا رو میگم چون به صورت کلی یه ذره انگار مثلا اکثر آدما اینا رو دوست دارن دیگه. یکی این که مثلا سالم باشن، یکی این که سفر برن. اینا سفر رفتن یا مثلا در سفر زندگی کردن که کار آسونی نیستش. همه آدم تو اون دوره کووید خیلی زیاد شده بود که آدما میرفتن دیجیتال نومد میشدن دیگه، همه کارا ریموت شده بود، پولم خوب داشتن در میآوردن
ولی حالا عکس من اون تجربه که داشتم با دوستای خودم که تبدیل شده بودم به دیجیتال نومد، که حالا من قبل از اون زمان اون تایم بود که خیلی سفر میرفتم باهاشون حرف میزدم، اینجوری بود که آقا چقدر سخته این زندگی هستن که تو همین که مثلا پا در هوای لنگ در هوای دیگه، یه بیسی که نداری، با یه دونه مثلا کلا چمدون هی میای از این جا به اونجا، جای مشخص نداری. حالا مثلا اونا هم که کشور و شهر و اینجور چیزا عوض میکردن و مثلا چه میدونم تغذیت به هم میریزه، ورزش روتین ورزشیت به هم میریزه. پس اگر تو برات مهمه که ورزشت روتین باشه، تغذیت مهم باشه، سفرم بری، اینا رو همه رو با هم داشتن خودش نیاز به یه سری تمرین و اسکیل داره که باید اونا رو یاد بگیری. یعنی من منظورم اینه که اگر تو به نظرت اون چیزا هم ولیوه، باید در زندگیت همه اینا رو هی امتحان کنی در اون مسیره. اینجوری نباشی که من حالا میخوام به اونجا برسم که بعد بتونم مثلا فلان کارو بکنم. باید همون کاری که میخوای بکنی رو در مسیرت بکنی. متوجه حرفت هستم. من فکر میکنم بحثی که ما داریم، میگم دوباره کل داریم نمی کنیم، ولی به نظر من تو برای این که ببین حرف به نظر من تهش اینه، تو ذهن من داریم راجع به یک نوعی از چونگشادی حرف میزنیم. حالا چونگشادی هم میتونه کاری باشه، هم میتونه ذهنی باشه، و بعد یه سری کارهایی که حالا واقعا هم سخت هستش ولی نوع سختیش متفاوته. اینی که واقعا بری هر روز دیسیپلین داشته باشی، ورزش بکنی سخته. اینی که درست غذا بخوری سخته. اینی که یه جا قرار پارتی دعوت چی بگی آره میرم یا نمیرم سخته. بعد بری اونجا بخوای مثلا مشروب بخوری نخوری به خاطر سلامتیت سخته. ولی جنس سختیش سختی نیست به نظر من. سخته، خیلی سخته، ولی برگبل نیست. میدونی؟ یعنی نسبت به کارهای دیگه که تو دنیا وجود داره که صبح بعد خواب پاشی بری شرکت بزنی، آدم استخدام بکنی، کار بکنی، ایده فیگورات بکنی، تیم بسازی، سرمایه جذب بکنی، اینا هم حالا یه نوع کار دیگه. و همه اینا و اصلا هم نمیگم شاید تو بیای برگردی و میگی اینا برای تو ارزشه، برای من ارزش نیست، کار فدام کاملا قبوله، ولی اینا کارهایی که دیگه آدما الان توی دنیایی هستی که باید با دیفالت همه بکنن، چه حتی لاکچرشو داشته باشی چه لاکچرشو نداشته باشی. میدونی؟ و به نظر من جوابش به نظر من اینی که داری ورزش میکنی، داری غذا درست میخوری، دمت گرم، ولی به نظر من کافی نیست. میدونی چی دارم میگم؟ یعنی تو حالا برای منم داری میگی وقت نمیکنم، ولی به نظر من یه ساعت صبح 7 صبح تا 8 صبح رفتی دویدی، 2 ساعت هم جیم رفتی، ساعت 10 تا ورزش تو کردی. میدونی بقیه‌اشو چیکار داری میکنی آخه؟ و حالا یه بحثی اصلا حالت میتونیم بحث وارد این بشی که اصلا چرا باید کرد کاری. میدونی من اتفاقا تو اون مرحله‌ام. من خودم بعد از این که این کارا رو کردم که به خودم هم یه اثبات ریزی کردم که بابا باشه چف نیستی، اگه بخوای میتونی بکنی. اول اصلا به خودم بوده، به خودم ثابت کردم، به کاری ندارم، به دنیای بیرونم هم ندارم. اینجوری که آقا من اگه بخوام یه کاری کنم میتونم بکنم دیگه. میدونی اصلا به هیچ چیز اصلا ربط نداره. میدونی اول اصلا این باوره به خودم به دلم نشست و بعد الان وقتی تو مثلا شاید تو داری میگی چرا همین الان نمیشه فکر کنی اون کاری که باید بکنی. نداشتم شرایطی که بتونم کار نکنم، فکر کنم اجاره خونه ما همو بعدش بدم. نداشتم شرایطی که بتونم ریلکس باشم، بدونم 2-3 ماه آیندم خب شاید باید تمرین ریلکس شدن، تمرین این راحت است به نظر من. این کارم میکنم. ببین اتفاقا حالا این که بحث نه من ترجیح میدم برم پول درارم ریلکس شم. چرا بشینم رو مدیتیت کنم؟ چرا نمیشی با پول دراوردن که ریلکس نمیشی. من ریلکسی هم خیلی زیاد. من هر کاری میکنم از سر انرژیه. حالا میگم شاید یعنی من انرژی تو زیادتره. تو با پول یعنی ریلکس شدی؟ یعنی تو با پول دراوردن ریلکس شدی؟ من که ریلکس شده باشم، ولی نه منظورم اینه که مگه میتونی ریلکس شدن رو با پول داشتن بخری؟ نه مگر شرایطی رو برای خودم فراهم کردم که بتونم تو حاضرشم، نه از سر اجبار. یه چیزایی هست. من خودم کلا یکی از علایقم به کلا مباحث فیزیکال و فیزیک و بدن و اینا، یه خوبی که داره اینه که کلا تو نمیتونی، هک نداره، چیت نداره. میدونی تو وقتی میبینی که یه آدمی مثلا خوشه‌کله، متوجهی که یارو یه کامیتمنتی برای زمان مشخصی طولانی نگه داشته، مشخص. حالا یکی میاد میگه نه یارو استروئید زده، باشه استروئید هم زده باشه، اتفاقا استروئید که باید خیلی دیسیپلینید باشی و الا مشخص میشه. منم با اون مشکلی ندارم. میدونی این نکته و مثلا راجع به ریلکس شدن، مثلا همین داستانی که اگه $1 میلیون داشت یارو میگفت منم اگه $1 میلیون داشتم این کارو میگم. تو عمرن $1 میلیون نمی‌کردی، 3 هفته پولتو گاییده 100%. آره یعنی اینا یه راه در رویه که تو اون مغز تنبلت بیاد مثلا اون کاریه که
اینجوری به نظرت باحال میاد ولی از یه طرف هم میخوای تو ذهن خودت دیولیو کنی، یارو اینجوری که نه یارو رو جوسه استروید زده مثلا. مثال بزنم دیگه. حالا منظورم اینه که راجع به این داستان منتالیتی و این داستان مثلا آرامش و پیس و اینا هم در نهایت اینا همشون تمرین میخواد. من خودم مثلا تمرینم تو این زمینه خوب نیست. من خودم حالا مثلا دوره های مختلف مدیتیشن و ویپاسانا و اینا هی رفتم تو زندگیم، خیلی بریک شده، ولی میدونم که این یک پروسه‌ایه دیگه. تو نیاز به رشد داری در اون زمینه. من خودم به شخص رشدم در این زمینه خوب نیست، به حداقل اینه که بهش آگاهم. ولی تو بیای فکر کنی که من اینقدر پولدار میشم که میتونم بشینم با پولم مدیتیت کنم، نمیتونی 100%. نه ولی آخه پول ترجمهش میگم آخه این پول کلاس مدیتیشن بعد کلاس نکته هم اینه دیگه. اینا کامرشال شده، مثلا یارو میاد میگه آقا برو ویپاسانا زندگیت عوض میشه. الان خیلی این چیزا زیاده، خیلی هم از این ورانور هم زیاد میشنوه دیگه. یارو میره دوباره اون یکی از ویپاسانا برمیگرده میاد شروع میکنه به تو لکچر دادن. آقا من رفتم زندگیم عوض شد. چه جوری تو 10 روز زندگیت عوض شد؟ 10 روز رفتی حرف نزدی الان اومدی زندگیت عوض شد. همشون خیلی تمرین میخواد. این 10 روزه رو باید 300 بار تکرار کنی که زندگیت عوض شه و الا نمیشه. خیلی مشخصه. و اگر تو این تجربه ها رو خودت کرده باشی میفهمی که نمیشه دیگه. حالا بعد دیگه به نظرت دیگه همه اون چیزای دیگه الکیه حرفش. حالا بگو. من فکر میکنم بحثی که من تو داریم میکنیم کمتر من بحث نمیکنم کاری که داری میکنی اشتباهه یا غلطه، یا تو هم داری من میگی کاری که داری میکنی. نه اتفاقا من که خیلی من که میگم من کلا جهان بینی تو رو میفهمم خیلی، به خاطر اینکه هم ازت نسبت بهت شناخت دارم، هم باهات زندگی کردم و میفهمم که خیلی چیزا هم بهش آگاهی، ولی حالا یه سری چیزا هم هممون آگاه نیستیم. همون چیزی که تو من میگی و من به تو میگم دیگه. قطعا هیچ کس اینجوری نیستش که بگه من آقا خیلی نسبت به همه چیز زندگی، من الان بیام به تو بگم سویل من مثلا همه چیز دنیای استارتاپ و اینا رو میدونم برفرض، ولی نمیخوام اون کارو بکنم. حتما من دارم الکی میگم دیگه. یا برعکسش. و همینه. اولا که در وهله اول باید بدونیم که نکته اولمون همون بحثی که داریم با هم میکنیم، باید بدونیم که ممکنه سیستم ارزشیمون با هم کاملا اصلا متضاد باشه. اینو که بهش آگاه باشیم و بعد دیگه سعی کنیم که من بیام مثلا نظام ارزشی تو رو بفهمم و تو بیای نظام ارزشی منو بفهمیم و ببینیم بتونیم با هم راجبش صحبت کنیم. آخه من مطمئن نیستم نظام ارزشی تو بر اساس کنگوشاده وجود اومده یا بر اساس خیلی فیلسوف شدن. ولی خب اصلا چه اهمیتی داره که بخوایم مثلا به هم ثابت بکنیم که آخه به نظر من خیلی مهمه. و یه نکته هم که وجود داره، یکی بحث به قول تو نظام ارزشیه، یکی بحث واقع بینانه نسبت به زندگی بودن هم هست دیگه. درسته. واقعا اگر مهب جفتمون یه بچه مایه‌ای بودیم، آره شاید اونجا دیگه میتونستیم بشیم صحبت‌های خیلی پیچیده‌تر بکنیم، ولی الان جفتمون یه پیش نیازهایی هم داریم. هر کاری تو اگر الان می‌خوای یه پارتنر داشته باشی تو زندگیت، نمیتونی بگی من خونه ندارم، ماشین ندارم، پول شام تو حساب نمی‌کنم که چون من زندگیم نیازمندش اینجوریه. بعد از اون ور چون گشاد بازی در میاری میگی من اصلا پارتنر دوست ندارم. آرگومنتاتون هم میشه من اعتقادی به پارتنر ندارم. میدونی اینجوری میشه دیگه. میدونی همیشه به خاطر اینکه یه سری آدم ذهنش به خودشو گول میزنه اون وقت. آره متوجه اون بعد صحبتت هستم. من خودم خیلی به این فکر میکنم واقعا که آیا واقعا یعنی اون بحثی که تو کلا آدم چون و هر چقدر تو $1 میلیون در همه رو ببخشی زندگی رو بکن من خفه خون میگیرم. آره میگم تو هر چقدر که به اون قسمت ناخودآگاه خودت یه ذره نزدیکتر میشی، باز این از این ترمایی که حالا آدمایی که شاید یه ذره در این کلاسای مثلا خودآگاهی و اینا شرکت کرده باشن میگن یه فاز پوست پیازی داره، یعنی هی لایه پشت لایه است. تو میای اینجوری که آره من مثلا فهمیدم الان مثلا فلان کارو نمیخوام بکنم، مثلا توی چیز کورپریت لایف داری و توی مثلا چیز بیزنسی و اینا، و مثلا میای مینی کلاس مدیتیشن رو شروع کنی یوگا کردن و اینا، یه ورکشاپی هم میدی و در اون ورکشاپ در حال مدیتیت کردن به این نتیجه میرسی که اون زندگی چه زندگی کسشری و میزریبلیه که من دارم و میام منم میشم عالم چیز چی میگن برده سیستم حالا میام شروع میکنم چیز کردم، میام شروع میکنم اسپریچوالیتی و اینا. ولی نکته اینه که ممکنه واقعا اونم مثلا لایه‌شو میشکافی میری شروع میکنی خیلی مثلا در اون بعد از زندگی هم جلو رفتن و میبینی که
نه واقعا اصلا اینم اینجوری نیست و من اصلا نه خیلی از این آدما خوشم میاد، نه حال میکنم، نه اصلا خیلی دوست دارم یوگا کنم. میدونی همه اینا هست. نکتهش اینه که تو تصمیم بگیری که به اون سمتی که به نظرت ارزشه بری. خیلی از آدم چند تا مطلب از یکی این که تو اصلا ممکنه در زندگیت اصلا متوجه نشی که چی برات ارزشه یا چی نیست. خب پس در یک مرحله باید به اینجا برسی. در مرحله بعدی اینجوریه که اوکی این برای من ارزشه، حالا من به این سمت برم. تمام نویزهای دیگه که تو زندگیم هست و حذف کنم برای رفتن به اون سمتی که به نظرم ارزشه. و بعد میری به اون سمت حرکت میکنی و ممکنه در ته این مسیرم اینجوری باشه که اوکی دیگه این اصلا این برای من ارزش نبود و من اشتباه کردم. ولی در نهایت به نظر من تو اون به مسیر درستی میری دیگه. حالا درست و غلط هم واقعا معنی نداره، ولی به یه جایی میری که حداقل اون مسیر زندگیت در اون شرایط بهت حس میزربل بودن و بینوایی و ناراحتی و افسردگی بهت نمیده. به نظر من کاملا باهات موافقم. ولی باز به نظر من یه بحثی که وجود داره، من همین رو دارم میگم دیگه. من به نظرم این داستان یه سری حرفا رو که آدم میزنه روش رد میشه خودش چند ساله. اینی که تو میدونی سیستم ارزش گذاری چیه و چی نیست، برای شخص من حالا یه آدمی سریعتر و راحت‌تر، یه آدمی با بدبختی بیشتر مثل من سیستم ارزشیمو میدونستم، فکر میکردم میدونستم. اینجوری نیست که بشینی فکر کنی بهش برسی و بری اون کارا رو بکنی. میری بهش میرسی، یه تصمیم میگیری، میری انجام میدی، تو انجام چیزای جدید برات رو میشه. دقیقاً. میدونی یا حتی تو چیزت نمیره، یعنی یه اتفاقی رو بعد از چند بار باخت واقعا وارد پوست و استخونت میشه که آقا دیگه این کارو نباید بکنی. میدونی یعنی برای من چند بار این اتفاقاتی که برای من تو زندگی افتاد، مثلا من نحوه کار کردم، میدونی با آدما چطوری حرف بزنی، 10 بار مثلا بهت میگن آقا با آدما اینطوری حرف نباید بزنی. میدونی من هم 10 بار قبول نمیکنم، میگم تو ارزش من نیست. بعد 10 بار میره تو پاچت، بعد بار دهم دیگه واقعا دیگه انگار دیگه اینجوری که خفه شو اینجوریه راش. میدونی و واسه همین دارم بهت میگم من باید راه سخت رو همیشه انتخاب کرد. و یکی دیگه هم نکته که وجود داره اینه که این سیستمی که تو میگی ارزش گذاری وجود میاد خیلی ربط داره به این که تو در دورت چه مکتبایی بوده، چیا رو شنیدی. میدونی من نصف حرفایی که دارم میزنم و فکر نمیکنم. من چند بارم گفتم من واقعا حرفایی که میزنم خیلی شاید درصد خیلی کمیش حرفای خود من باشه، بیشترشو خوندم، اکتساب کردم. مثلا این داستان این که میگن آقا هر موقع توی دورایی قرار گرفتی یا 2 تا آپشن داشتی، همیشه آپشن سخت‌تر رو انتخاب بکن. این جمله خیلی در خوندن ساعتیش اینجوری که وا اسکلی مگه. بعدها میفهمی که چرا جوابش اینه، بعدها میفهمی که چرا باید راه سخت‌تر رو بری، بعدها میفهمی که دلیل روی راه سخت رو انتخاب کردن چیه. و وقتی تو میای به من میگی که مثلا من اومدم این راهو انتخاب کردم چون راحت‌تر باش اداپت میکنم، باش هپی ترم، من نمیدونم، چون این حرفو منم احتمالاً اگه جای تو بودم بهت میرسیدم. من بعد از اینکه اون مکتبو خوندم فهمیدم که راه سخت‌تر انتخاب بکنم، حتی وقتی احساس میکنم این راه بالاتر برای من. آره اصلا کلا که اولا که این یک بود چیز داره، بود بیولوژیکی داره و اینه که تو نسبت به اون کاری، یعنی اون در بین انسان پستانداران، انسان هوموسیپینا، توی مغزشون یک تیشویی ایوالو شده به نام، حالا ترم دقیقش رو درست یادم نیستش، سنترال میدیال کورتکس اگر اشتباه نکنم، یا حالا یه چیز 3 بخشی با این ترتیبا که این ایوالو شده و مثلا انسان تبدیل شده به انسان مثلا خودآگاه و به اینجاها رسیده. یه ریسرچ که نشون دادن، حالا فکر کنم توی مثلا اندورنس اتلیت ها اینو ریسرچ کردن، اینه که تو با انجام دادن و کامیتد بودن به کاری که ویل پاورش رو نداری، یعنی نمیخوای انجامش بدی، اون کارو که انجام بدی اون بخش از کورتکس مغزت بزرگتر میشه که همون بخشیه که حالا مثلا اون قسمت عملیات و انگیزه و اینا رو توی زندگیت ایجاد میکنه. تو ورزش هم تو ورزش خیلی کلا تو اینو خیلی درک میکنی و نکته جالبی هم هست ورزش. نکته‌ای که داره اینه که به خاطر اینکه اینستنت ریواردش هم بالاست. حالا درسته که هر روز بری جیم همون موقع نتیجهشو نمیبینی، ولی اون خستگیه و اون فشاری که رو عضله آوردی، ورزش که دلیلی که خیلی ورزشکار داریم و خیلی هم ادعایی دارن که ما خیلی دیسیپلینیم که دمشون هم گرم دارن، ولی به خاطر اینکه شوکیس کردنش هم خیلی راحت تره تا نسبت به یه آدمی که ماها کار کرده نتیجه نگرفته و چیزی برای نشون دادن نداره.
میدونی یعنی یکی از دلایلی که ورزش هم خیلی بولد شده تو این زمینه همینه. آره ببین میگم تو ورزش خیلی یعنی خیلی اینو تجربه میکنی، مخصوصا ورزش مثلا استقامت کردن شبیه به مثلا آماده شدن برای چه میدونم ماراتون، 7 ماراتون اینا. اولا که خب یه باوری که خیلی هستش بین آدما که فکر میکنن هی اینو که انجام میدی هی دیگه برات آسون‌تر میشه دیگه، آخرش تبدیل به پنیر میشه مثلا ماراتون دویدن، ولی اینجوری نیست. یعنی ذهن تو اصلا اینجوری کار نمیکنه. و نکته اصلی خب اون همون کامیتد بودن و دیسیپلین داشتن و ایناست که تو تمرین تو تکرار کنی، چون در نهایت که اون هدف اصلی که 42 کیلومتر میدویی خیلی هدف سختیه دیگه با هر سرعتی بخوای در نظر، ولی تو یه تمرینی رو آداپت میکنی به اون هدف میرسی. ولی به اون تمرینه رو بهش وفادار بودن و انجام دادن سخته. یه روزای آسان‌تره، یه روزای خیلی سخت‌تره. یعنی ممکنه تمرینت اصلا حجمش کمتر از مثلا هفته قبل شده باشه ولی اصلا تمرینه برات سخته. صبح از خواب پا میشی، حالا مثلا 4 روز در هفته دویدن مثلا برای 4 هفته انجام میدی، ولی این که میشه 4 ماه دیگه هر روز انجام دادن. یه روزای اینجوری که اصلا کس خارش من نمیخوام، ولی باید بری دیگه. اون هدف، یه دونه هدف میذاری، به نظرت ارزش اصلی تو این مسیره دارم شبیه حرفا که زدیم تبدیل میکنمش و میری به سمتش. باید اون هدف اصلی باید انقدر برات ارزش باشه که بتونی به اون سمت بری. خلاصه اون خیلی زمانهایی داری که اون چیزه برات خیلی سخته ولی باید بری انجام بدی و اتفاقا اون زمانیه که بیشترین منفعت ذهنی رو میبری. حالا بقیهش که حالا فیزیک، چون خیلیش واقعا منفعت، مخصوصا ورزش‌های اینجوری استقامتی خیلی آرگیو زیاده دیگه. آدم‌ها اینجوریه که دویدن برات خوب نیست و برای زانوت خوب نیست و اینا، که خیلی‌هاش هم درسته. داری از یه چیزی خیلی کار میکشی دیگه، احتمالاً ریسک مسئولیتش رو میبری بالاتر. ولی یه چیز داره، یه بعد ذهنی داره دیگه. اینا خیلی بهت کمک میکنه، باعث میشه که در نهایت توی سختی‌های زندگی، توی سختی‌های کاری و اینا خیلی اداپت بکنی. یکی به لحاظ بیولوژیکلی چون مغزت اون اِوولوشن توش به وجود اومده، یکی دیگه از نظر همین که تو اون چون تجربه رو کردی توی ورزش سخت، اینجوری که بالاخره حالا اینم میگذره دیگه. من مثلا داشتم میدویدم و احساس میکردم دیگه نمیتونم بودم و دیگه نمیتونم ادامه بدم، با این چیز بازی ذهنی که با خودم کردم رفتم مثلا 80 کیلومتر هم دویدم. حالا الانم در این شرایط کاری سختی که احساس میکنم هستم هم احتمالاً در همون شرایطم. خودت میای اون میبینی که تو اونو قبلا تجربه کردی، زندگی کردی و اینا اون چیزایی که میگن حالا مثلا برات خوبه، میدونم قویت میکنه و اینا، بیشتر به نظر من این بوداشه دیگه. آره نه درست میگی. ببین به نظر من یه حرف خیلی جمله که من خیلی دوستش دارم، یه زمانی خیلی بچه بودم خوندم، این بود که که میگفتش که دین تو و اجاره تو برای زندگی کردن روی کره زمین سرویس دادن و خدمت کردن به خلق خداست. و این جمله رو من واقعا درکش کردم. یعنی تو هر موقع، حتی اگرم بخوای پول در بیاری برای خودت، حتی اگرم انگیزه های شخصی داری، ولی راهش کمک به خلق خداست. پول در آوردن هم یه جورایی تو یه سرویسی رو به یکی دیگه ارائه میدی، پول از یکی دیگه باید بذاری جیبت دیگه. میدونی یعنی پوله که این وسط یهو خلق از زمین نمیاد بیرون، که یه سرویسی ایجاد میشه، پول از یکی میگیری به یکی خدمت میکنی، اون در میاد. که شرکت زدن برای من جذابیتشونه. شرکت زدن برای من خیلی بود کار و بیزینس و اینا نداره. دور هم بودن، کامپنی کنار هم بودن، سرویسی ساختن، بقیه آدمو استفاده کردن، یه بازی خیلی جذابیه. همونجوری که شبا میبینی من لیگ میزنم، تو فکر کنم دیدی من یه جوری اصلا همه چیو بازی میکنم. ببین آره به نظر من اصلا کلا اون حالا یه بعد فیزیکی که حالا راجبش حالا زیاد حرف زدیم، ولی باز از اون بعد فیزیکیه میاد. من میگم مثلا زندگی با اون فیزیک شروع میشه و بعد با اون بعد فیزیکی تو شروع میکنی به بازیگوشی کردن، شروع میکنی به بازی کردن. آره. یعنی که اینو بعد از رد ریس بیای بیرون. من آرگومنت هم این بود، من اگه قرار باشه یه رود مپی برای یکی بچینم که آقا من از زندگی میخوام اصلا اگه من بچه کودکی بودم که میخواستم به خودم، چون ما بدبختی اونم یه کتاب به ما ندادن، یعنی خیلی ضایع است. سال 2025 اینقدر تو آسمونا هر کی داره واسه خودش سیر میکنه. به خاطر اینکه اصلا اون آموزشی که به ما دادن چی بود؟ الکی 12 سال وقتو میگیرن و بیا مثلا فقط هم شامل حال ایران نیست و کره زمین اینقدر حالا دست خوش تغییرات زیاده. الان خب خیلی هم طرفدار دیگه نداره دیگه. الان که اصلا بدتره. الان یه اومده اونی هم که بلد بودم دیگه نمیدونه چیکار باید بکنه. ما هم دیگه نمیدونیم چیکار باید بکنیم. ولی یه سری حتی چیزای خیلی
بنیادی هم نمیدونیم، در حد همین که اصلا آقا برنامه چی هست اصلا، مثلا من واسه چی اینجا، اینا رو حداقل یه جواب کوتاه بده، ما بعداً حالا خودمون تاشو در میاریم. حالا چرا اینو گفتم؟ به خاطر اینکه گفتم به نظر من هر کدومون اجارهمون رو کره زمین با دادن خدمت و خدمات به بقیه داریم انجام میدیم. هر کی یه چیزی یاد گرفته که دوست داره هم نوعاش هم ازش بهره ببرن، داره سعی میکنه یاد بده. یه نمونهش الان خود تویی که با ورزش و ورزش کردن برای به سری باورای رسیدی، حالت بهتره، دوست داری اینو به بقیه یاد بدی. خدا رو شکر دنیا رو طوری طراحی شده که با خدمات دادن به بقیه میتونی اون انگیزش‌های شخصی مثل پول درآوردن هم جبران بکنی. یه مقداری از لایف استایلت برام میگی؟ الان تو صبح خواب پا میشی چیا یاد گرفتی با این ورزش کردن؟ چی فهمیدی با این ورزش کردن؟ درست غذا خوردن یعنی چی برای آدمی که تو دنیای استارتاپ حالا بخواد خیلی حالا هر دنیایی نه بخواد اونجوری اکستریم باشه ولی نه بخواد، من خودم اکستریمیستم تو هر چیزی. حالا آره نه میفهمم. ببین من خودم واقعا خیلی وقتی که مدل‌های مختلفی، حالا مثلا کسایی که با من توی این مسیر زار همراه بودن دیدن دیگه، خیلی مسیرهای مختلف رفتم. حالا الانم گفتم اولش خیلی یوگا می‌کردم، بعد شروع کردم مثلا خیلی ورزش فانکشنال کردم، بعد شروع کردم جیم رفتن و اداپت کردن. هی اینا هم همین چیزایی که میگی دیگه، آدم هی میشنوه میخونه چیزای بیشتر یاد میگیره. حالا مثلا اخیراً خیلی بیشتر ورزش هوازی و استقامتی بیشتر میکنم. اینم یعنی برای شخصی خود، یعنی برای شخص خودم الان یه جوریه که بیشتر تایممو در مثلا یعنی هدف گذاری ورزشیمو با اون ورزش هوازی میذارم. حالا برای اینکه بهش یک چیزی بدم، بهش یک شکلی بدم، به فرمی بدم، مثلا یه تاریخی میذارم که میخوام چه میدونم 7 ماراتون بدم با فلان سرعت. این تارگت رو میذارم، شروع میکنم برای اون به اون هدف رسیدن برنامه ریزی کردن. که الان در حال حاضر مثلا برای مثلا مید نوامبر یه تارگت 7 ماراتون گذاشتم و برای اون تقریبا 4 روز تمرین هوازی میکنم. تمرین هوازی هم شامل میشه که یه روزش تمرین اینتروال شدت یعنی بالا پایین، یه روز اصطلاحاً بهش میگن تمپو رانینگ، یعنی با یک شدت نسبتاً بالاتری از حالتی که ضربان یعنی مثلا ضربان قلبت، حالا باز اینا که کسایی که یک کمی آشناترن میدونن، ولی ضربان قلبت از اون حالت عادی که میره بالا یه ذره بری بالاتر، ببره توی زون مثلا 4. آره برای که سری برن کنیم. آره ببین اینا کلا سیستم اداپتیشن سیستم عصبیته. یعنی تو در مخصوصا میگم برای تمرین هوازی، البته برای تمرین قدرتی هم همینجوریه، تو تمریناتی که میکنی در نهایت برای اینه که سیستم عصبی بدنت رو برای فشارهای مختلف در شرایط مختلف آماده بکنی. در نتیجه باید این فشارهای مختلف رو در شرایط مختلف تداعی بکنی واسه بدنت که حالا برفرض اگر یک روز مشخصی برای مسابقه داری، تو اون شرایط بتونی اون پرفورمنس رو انجام بدی دیگه. حالا مثلا تو میتونی ورزشت فوتبال باشه، بعد تمرینات تو میای اداپت میکنی یه جوری که اون شرایط شدت بازی فوتبال رو اداپت کنی توی تمرینات، یا اینکه هدفت یه مثلا مسابقه 2 که حالا بازی متریکات کمتره دیگه، در واقع فقط اون سرعت دویدنته که حالا به اصطلاح بهش میگن پیس، که میای اونو به شرایط مختلف باز تولید میکنی تو تمرین خودت. که مثلا یکیش اینجوری میشه که اولا که با اون سرعتی که میخوای مسابقه بدی تمرین نمیکنی همش مشخصا، حالا این اشتباهو آدما نکنن، احتمالاً الان دیگه خیلی‌ها میدونن که این کارو، ولی میای اونو باز تولید میکنی. مثلا میری تمرین بیشترین حالتی که یعنی توی اون سرعت هدف تو توی تمرینات اینتروال تقریبا فقط بهش میرسونی خودتو، که میری به اونجا میرسی، سیستم یعنی اعصاب بدنت میفهمن که آها تو قابلیت اینو داره که با این سرعت هم حرکت کنی، بعد میای کم میکنی. اکثر تمرینات تو توی همون زون 2 که گفتی نگه میداری برای اینکه قدرت کاردیو یا اون قدرت هوازی بدنت رو بتونی ثابت نگه داری، سیستم عصبی تو بتونی برسونی به اون شرایط روز مسابقت و حالا بری برای مسابقت. این بخش هوازیه. در هفته 2 تا 3 روزم میرم تمرین قدرتی که حالا باز بسته به هدفم دیگه. من ورزش‌های مختلف میکنم، یعنی دویدن که الان روتینمه، ولی اسکی رو آب و اسکی روی برف خیلی میکنم، یعنی خیلی براش پشن دارم که دیگه
توی فصلش باشه، زمستون باشه یا تابستون، دارم بدنمو توی اون تمرین برای در حالت در فاز بدن سازی و تمرین مقاومتی و قدرتیم دارم خودمو برای اون شرایط آماده میکنم و حالا دویدنم دیگه که اونم 2 تا 3 هفته میکنم. اتفاقی که الان تو زندگیم افتاده که خب اتفاق خوبی هم نیست، اون قسمت ریکاوری و کشش و یوگام کمتر شده. یعنی مثلا محدود شده به یه دونه کشش و استرچینگ بعد از تمرینا. این چیزی که منم میس میکنم دیگه. منم خیلی، یعنی من ببین، من چون با اینکه چون تجربهشم دارم که مثلا خیلی روتین یوگا کردم، هم خیلی تاثیر ذهنی داره که خیلی خوبه که الان واقعا کمبود دارم براش، هم از نظر بدنی واقعا خب خیلی جا هم بهت کمک میکنه. یعنی موبیلیتی تو خب قطعا کم میکنه وقتی بدنت خشکه، موبیلیتی که کم میشه دیگه پرفورمنس توی سری جاها کم میشه. خلاصه الان مثلا دیگه میگم قسمت کششی محدود شده بعد از تمرینم، حالا مثلا یا 1 روز یا 2 روز در هفته، که ولی خب حالت ایدئالم اینه که اونم بتونم همون 4-5 روز در هفته بکنم، ولی وقت نمیشه دیگه. دو تا ولی یه چیز دیگه هم بگم، ببین حالا من اینا رو گفتم، اینا تمرین منه دیگه. من یعنی شبیه، حالا درسته که اتلیت حرفه‌ای نیستم ولی لایف استایلم یه همچین لایف استایلیه. ولی آدما برای اینکه بخوان سالم باشن، به نظر من همین قسمتی که حالا راجع به بازیگوشی و بازی و اینا گفتیم، یعنی تو باید اون کاری که میکنی برات سخت نباشه انجام دادنش. حداقل از این بعد فیزیکی میخوای ورزش کنی سالم باشی، نباید جون بدی براش تا بخوای بری باشگاه. در نتیجه به نظر من هر کسی هر چیزی رو که ازش لذت میبره رو باید بذاره هدف اصلیش. مثلا میتونه این باشه که میخوام فوتبال بازی کنم، خب ولی فوتبال بازی کردن دیگه الان تو سن من و تو مثلا میگم اون روز داشتیم حرف میزنیم دیگه، کریستیانو رونالدو هم داره دیگه 40 سالگی دیگه کم کم میره بیرون، میدونی. پس تو یک ولی اون فوتبال حرفه‌ایه یه بنیه، ولی به هر حال یه بنیه فیزیکی لازم داری که بتونی تو اون فوتبال بری و بازی بکنی و اون به اون پرفورمنسی که دوست داری برسی. در نتیجه اونو میذاری هدفت، سعی میکنی دیگه به اون برسی دیگه. پس در نتیجه یکی از هدفات اینه که بری باشگاه، یه ذره تمرین، مثلا یه ذره اسکوات بزنی، یه ذره موبیلیتی هیپتو ببری بالا، یه ذره قدرت عضلاتت بیشتر بکنی که بتونی اونجا بهتر پرفورم کنی. یا مثلا یه بخشش این میشه که بتونی اینقدر قدرت حواسیت بره بالا که بری، حالا اگه 1 ساعت بازی میکنی 1 ساعت تو یه جا وای نستی دیگه، بتونی تکون بخوری. در نتیجه اونو میذاری هدفت، اینجوری آسان‌تر میشه مسیرت برات. میدونی مثلا اون تایمی که داری میری باشگاه دیگه اینجوری سردرگم نیستی که یکی رو میبینی داره پرستینه میزنه، یکی دیگه رو میبینی یه کار دیگه میکنه. حالا مثلا ایران هم همه جا اینجوریه دیگه، یه آدما هم اینجوریان که خیلی حوصله ندارن برن یه ترینری بگیرن و به نظرشون گرونه و اینا. یارو میره شروع میکنه پشت این دستگاه میشینه و اون دستگاه میشینه و یه روز تجربه خوبم نمیگیره آدم، بعد تجربه خوب بگیری از یه نفر. آره نه به هر حال ببین پرسونال ترینر نکتهش اینه که تو رو میبره یعنی این چیزایی که من میگم یه ذره برات هدف گذاری میکنه دیگه. میاد اول باهات صحبت میکنه، در وهله اول میگه آقا تو چرا اصلا تو باشگاهی، مثلا تو باید بگی دیگه. اگر هدفی نداشته باشی، من سعی میکنم به عنوان پرسونال ترینر برای تو هدف بذارم، بگم آقا مثلا تو باید چرا میخوای بیای الان، مثلا چرا اومدی باشگاه، تو میگی مثلا هدفم سلامتیه، چرا هدفت سلامتیه، کجا احساس میکنی که سلامت نیستی، میدونی. من باید سعی بکنم که برای تو موتیو پیدا کنم تو اون مسیره که تو بتونی به اون موتیو که بتونی کامیتد باشی دیگه، بتونی بری باشگاه، تبدیل به عذابت نشه که هر دفعه میری باشگاه. به نظرم اونو اگه آدما بتونن پیدا بکنن، خیلی اون مسیر سلامتیشون خیلی راحت تره. یعنی میفهمه که خب اوکی من اگه میخوام مثلا برم فوتبال بازی کنم، برم بسکتبال بازی کنم، باید این کارا رو بکنم و خب اینجوری میتونی بیشتر مستمر باشی. ببین 3 تا عادت بدی که گذاشتی کنار و فکر می‌کنی همه آدما باید اون کارو بکنن و 3 تا عادت خوبی که به دست آوردی و فکر می‌کنی همه باید اون کارو بکنن، چی هست؟ قطعا اولیش که سیگاره. یعنی به نظر سیگار واقعا هیچ پوینتی نداره. یعنی خیلی کیفیت زندگی تو به شدت میبره بالا سیگار نکشیدن. پرفورمنس ورزشی همین از هر نظر، همش نکشیدنش همش سوده، کشیدنش همش ضرره. یه کاری که اخیراً نمی‌کنم، خیلی دوست ندارم نسبت بهش وکال باشم، چون خیلی هنوز یعنی خیلی زمان زیادی نیست که این کار نمی‌کنم. الکل که نمیخورم الان مثلا تقریبا داره میشه 9 ماه و تغییری واقعا احساس کردی؟ واقعا تغییر خیلی بزرگی توی کیفیت خوابم.
کیفیت خواب آره میبینم چشتو میذاری رفتی. آره ببین به شدت که خوابم روتین، یعنی خب باز آدمایی که یه ذره براشون مهمه میدونن خواب نکته اصلیش اینه که باید تایمات روتین باشه. حالا اینکه تو چه فازی رفتی و چقدر رفتی و اینا به کنار، اینکه تو چه ساعتی میخوابی چه ساعتی بیدار میشی و اینو بتونی ادامه بدی بر اساس ریسرچ میگن که اصلا یعنی مهمترین نکته است. و خب بیشترین کاری که باهات الکل میکنه اینه که کلا اینو به هم میزنه. حالا اون فازاش هم که قطعا مثلا میگن کلا خواب رم تو رپید آی موومنت یکی از فازهای خوابه که خیلی مهمه دیگه، هم از بابت بود ریکاوری فیزیکی هم ذهنی، و کامل صفر میکنه اون خواب رم تو الکل. در نتیجه به نظرم الکل خیلی توی اون بخش کیفیت خواب تاثیر گذاشته. چیزایی هم داره، ببین مثلا کلا نخوردنش فشار اجتماعی رو زیاد میکنه، خیلی کلا سوشالایز کردن ذره برات سخت میکنه، مثلا تو جمعی که همه الکل خوردن. این چیزا رو داره. من خودم هم قبل از این که یعنی میخواستم شروع کنم که نخورم، تو ذهنم برام سخت بود خیلی، یعنی اینجوری بودم که حالا پس کجا برم و دوستام چجوری هنگات کنم و اینا، ولی میشه خیلی میارزه. آره ولی واقعا نیاز به انگیزه داری براش. ولی حداقل به نظرم به صورت دوره‌ای امتحان کردنش خیلی مفید، یعنی خیلی چیزا رو برات روشن میکنه. حالا اینکه دیگه چقدر بتونی ادامه بدی باز همش انگیزه‌ایه دیگه، بستگی داره که هدفت چیه و چقدر اون هدفت برات مهمه رسیدن بهش. گفتی 3 تا بگم، سیگار و الکل و این دوتا که تابلو بود، یه که تابلو نیست. یه کاری که گذاشتم کنار، کار دیگه نذاشتم کنار، کاری هم نیست. بقیه کارا رو دارم هنوز ادامه میدم. کارهای بعد خوابتو ولی اونا که کاری که کردی خوابتو درست کردی. ببین خوابمو درست کردم خیلی. اینا همشون اون وقتی که قسمت ورزشی و اینا برام مهم شد خیلی، و اون هدف خیلی کلا به هدف گذاری خیلی به نظرم مهمه توی اون بود. هم حالا زندگی من اصلا کاری با قسمت زندگیش ندارم، از در بود ورزشی مثلا اصلا فقط بیاریم خلاصش کنیم در بود دویدن، خیلی اون هدف گذاریه باعث بالا رفتن پرفورمنس تو میشه، هم از بابت اون مسیر رفتنت هم از بابت انگیزه‌ای که برات میذاره. خلاصه اینو وقتی من اینو انگیزه ها برام بزرگتر شدش و بعد مثلا یه بخشش همین میشه دیگه که تو گفتم مثلا وقتی برای ماراتون تمرین میکنی با یک هدفی، من برای خودم گفتم ماراتون میرم میدونم زیر 3 ساعت. خب اون موقع که واقعا فکر کردم که این هدفو بذارم به نظرم امکان نداشت بهش برسم. هی میشستم با چت جی پی تی حرف می‌زدم اینجوری بودن که تو به نظر شانس این که من ببینم چقدر مثلا اینجوری بود الان انقدر. بعد اون وسطا یه مسئولیت خیلی معروفی هست تو دونده ها بهش میگن شین اسپلینت، روی ساق پا تیر میکشه، تیر وحشی مثلا معادل تنیس البو توی دو یه سالم هم هست. اینقدر آدم صدمه میبینه به خاطر این فشاری که خودش میاره. نه از نظر فیزیکی که واقعا نیست، به خاطر اینکه اولا که خیلی از آدما از نظر فیزیکی اصلا آماده نیستن که اون حجم از فشار رو به بدنشون بیارن. یک دو اینکه تو وقتی که شروع میکنی دویدن، عضله قلب تو یه عضله‌ایه که کلا یعنی تو بدن تو شامل گروه عضلاتیه که میشه عضلات ساختاری بدنت، یه عضله دیگه داریم اون که میشه عضله کاردیاک، یعنی فقط قلب. خب تنها عضله کاردیاک بدنت قلبت. اون عضله کاردیاک تو خیلی سیستم کاریش با از بقیه عضلاتت فرق داره، چون عضله کاردیاک تو داره از اول زندگیت میزنه تا آخر زندگیت که بعد دیگه میمیری. خب سیستم ایوالو شدنش و بهتر شدنش و اینا همش متفاوته. خیلی هم خب مثلا سریعتر از عضلات پای تو، عضلایی که اون عضلات مثلا عضلات کف و اینا که توی دویدن مثلا درگیرن، از اون خیلی زودتر پیشرفت میکنی. یعنی تو با این که از 0 شروع کنید مثلا در هفته 40 دقیقه ورزش هوازی کردن، اون یه بوستی میشه که اصلا پای تو که اصلا هیچ اتفاقی براش نمیفته. حالا اینو بیشتر ادامه بدی خیلی بهتر میشه عضله قلبت. پای تو تقریبا باز هیچ اتفاقی براش نمیفته، کما اینکه باز با این دویدنه تو یه مقداری از اون حجم عضلاتو گرفتی، یه مقدار هم موبیلیتیشو محدودتر کردی، در نتیجه پرفورمنس فیزیکی تو حتی یه ذره کمتر هم کردی، پرفورمنس قلبت و کاردیاک تو خیلی بردی بالا. نتیجهش چی میشه؟ ادامه میدی این کارو، میشه مصدومیت.
در نتیجه نه، اصلا همینجوری کردنش سالم نیستش دیگه. باید خیلی آگاهانه این کارا رو بکنی. همیشه بهترین راه برای اینکه مخصوصا این کارهای ورزشی اینا شروع کنی اینه که از یکی مشاوره بگیری دیگه. حالا الان دیگه مثلا چت جی پی تی اینا هست، خیلی راحت تر و مجانی تره این مشاوره گرفتن. حتما همیشه آدم هر کاری میکنه فقط اینجوری نباشه که آقا دویدن خوبه شروع کنم از در خونه رفتم بدوم. یه مشاوره بگیره از اون مثلا آدمایی که دارن این کارو زیاد میکنن، مشاوره بگیره، حرف بزنه، خیلی خوبه. حالا دیگه داشتم میگفتم که یعنی خواب خیلی خوبه روتین کردنش از بابت فیزیکالی، یعنی توی چیز پرفورمنس ورزشی هم خیلی تاثیر میذاره. و خب غذای خوب خوردن دیگه، تغذیه، اونم باز واقعا یعنی هم از بعد مادی هم از بعد معنوی بخوایم بگیم، یعنی همون قسمت فیزیکال بدنت خیلی بهتر میشه، حست بهتره نسبت به خود تو. اصلا من چیزی که تجربه کردم که خیلی هم جالبه بین آدم هم به نظرم مشترکه، تو غذایی که فکر میکنی که میخوری مثلا غذای خوبی باشه، تو آینه خودتو هیکلتو بهتر میبینی. اگرم یه هفته‌ای هم مثلا فقط غذای بد خورده باشی به نظر خودت، میری جلوی آینه احساس میکنی مثلا چاق شدی، نمیدونم این بغل آورد، پهلو آوردی فلان، که عملا واقعا هیچ کدوم از این اتفاقا نیفته. یعنی تو وقتی غذای سالم میخوری اتفاقی برات میفته. همه اینا خیلی نیاز به تکرار و زمان طولانی داره که تو تاثیرش رو حداقل به صورت چشمی ببینی. ولی اون حال توئه دیگه. تو وقتی که اون کارا رو میکنی حالت بهتره، اون تصویری هم که از خودت میسازی هم تصویر بهتریه، خوشایندتره هم برای خودت. آره. و همون رو به بقیه هم انتقال میدی. تو حالت خوب باشه همه کاری راحت میکنی. آره. ببین دمت گرم. نه حالا من این همه پریدم بهت، ولی کاری که داری میکنی دمت گرم. من اینجوریام که حالا بریم مرحله بعد، یعنی این مرحله رو ساختی بریم مرحله بعد. من دیگه صدام در نمیاد، بریم جمع جور کنیم، آماده شیم بریم دیگه، وقت رفتنه. و امیدوارم. تو کی پروازت؟ من 9. اوکی. تو هم فردا؟ من فردا آره، ولی خیلی جمع کردنی داریم. بریم چندیم. دمت گرم از چلسی. مرسی، دمت گرم. قربونت برم.